مطمئناً شما عزیزان گرامیان در مورد قرین سوء یا مشکلات قرینی یا احیاناً مشکلی که خیلی ها به صورت عامیانه و از روی ندونستن رو بیان میکنن، میگن که طرف همزاد فعال داره یا همزادش فعال شده و از این دست مطالب رو حتما شنیدید. اگر تا الان این مطلب رو شنیدید و از او اطلاع کاملی ندارید و یا میخواید بدونید که راه حل این مشکل که این مشکل رو حل بکنیم چیست، حتما با من در ادامه همراه باشید تا برای همیشه این مشکل و این مطلب رو برای شما بازگو بکنم و اون رو برای شما شرح بدم و راه حل این مشکل رو برای شما انشالله یک دستور قرار دادم که در انتها انشالله خواهم گفت. با نام و یاد دادار پایدار خداوندگار یکتا و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال و دانش آموزان، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید، در کنار خانواده محترم و خانواده گرامیتون همواره شاد و خندان باشید. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم، اگر میخواید در زندگیتون برکات و نعمات خداوند برایتون سریعتر باز بشه، به پدر و مادر و به بزرگترها احترام بگذارید. عزیزان و دوستان، همراهان دانش آموزان، مطمئن هستم که شما در زندگی و حالا بالاخره آنهایی که در علوم غریبه یا حالا به هر ترتیب شاید به فالگیر مراجعه کردید، شاید به کسانی که مثلا حالا فالبین هستن یا به کسانی که حتی مثلا دعانویس هستن یا چه میدونم ساحر هستن مراجعه کردید. در مورد قرین سوء یا مشکلات قرین حتما شنیدید. البته خیلی جاها نمیگن شما قرینت سوء هست، خیلی جاها میگن شما همزادت مشکل داره و اصطلاحاً خیلی جاها میگن که شما همزادت فعال هست یا از این دست مطالب و موارد. من در برنامه‌های گذشته در مورد این مطلب زیاد صحبت کردم، اینکه همزاد چه هست. من در مورد همزاد براتون یک برنامه صحبت کردم در همین پلیلیست واقعیات ماورا که در انتهای همین برنامه شما میتونید این پلیلیست رو ببینید و اون برنامه رو درش نگاه بکنید. اما به واقع صحبت من درباره بحث همزاد و اینها در اون برنامه کلیپ کامل گفته شده. بحثم در مورد چیزی هست که خودم او رو قبول دارم. یعنی چی؟ یعنی قرین. قرین رو من قبلا صحبت کردم، دوستان میدونن که کالبد پنجم رو یا اون اصطلاحاً هیته پنجم از کالبدی انسان رو من بهش میگم قرین و اسمش قرین هست. قرین در زندگی شما نقش بسیار بسیار مهمی داره در هیته انرژی و اصطلاحاً آنچه که در سیستم انرژی شما اتفاق میفته. قرین بسیار بسیار نقش مؤثری داره. اگر که شما به هر دلیلی ما بین انرژی یا فرکانس خودتون، فرکانس این خودتون یعنی این کالبد و کالبد قرینی اختلافی پیش بیاد، یعنی یک اختلاف فرکانسی، مثلا شما این مثال هست، این واقعیت اینجوری نیست، مثلا شما 20 هرتز فرکانس خودتون باشه، فرکانس قرینتون مثلا 65 هرتز باشه، باعث میشه این اختلاف فرکانس برای شما در حوزه ارتباط و تبادل انرژی دردسر درست بکنه و خیلی جاها باعث مریضی میشه. خیلی جاها این اشکال در فرکانس خودتون و قرین باعث میشه که مریض بشید، باعث میشه که افسردگی بگیرید، باعث میشه که اصطلاحاً تند اخلاق بشید، یعنی بد اخلاق بشید، عصبانی بشید
باعث میشه حتی سیستم های اصطلاحاً بدنیتون به هم بریزه، کمبودهای در بدنتون پیدا بشه. این به واقع هست آدمایی که این مشکل در قرینشون پیش میاد، این جریانات براشون اتفاق میفته. میبینید ناراحتی معده میگیرن، ناراحتی مثلا دستگاه گوارش، ناراحتی در سر میگیرن، سردرد میگیرن و اینها همگی نشأت پیدا میکنه از اختلاف فرکانس بین خودتون و قرینتون. به این صورت هست که میگن قرین سو شده، وگرنه قرین اصطلاحاً اون چیزی نیست که دیگران میگن آقا این الان شیطونه رفته تو جلدش و اینها. نه، یک جور دیگه هم قرین برای شما سو میشه که من قبلا هم در مورد صحبت کردم، در مورد سحر قرینه. سحر قرین یا طلسماتی که برای قرین میزنن، این باعث میشه که قرین شما در حیطه انرژی خاری واقع بشه و فرکانسش نسبت به شما تغییر بکنه و اینجا هست که متاسفانه شروع میکنه قرین به افول. شما در همون سطحی که هستید ناگهان شما هم دچار مشکلاتی مثل مریضی، دچار حتی بر بعضی از موارد حتی به مرگ ممکن هست ختم بشه. یک مورد دیگه هم که اگر مشکل قرین براتون ایجاد بشه، به اصطلاح میتوانیم بگیم که قرینتون سیگنالش، سطح سیگنالش، بالانستون با هم میخوره نسبت به شما و قرین. اون بالانس انرژی اگر این رو شما فرض بکنیم، اگر این رو مثلا قرین فرض بکنیم، اینجا یک اختلافی پیش میاد. این اختلاف باعث همه این مشکل ها میشه که خب بعضی ها میگن قرین سو شده. یک مطلب دیگه هم هست که من قبل از گفتن این راه حل باید بهتون بگم، اون هست که عملکرد شما در رفتار، در اصطلاحاً منش زندگی متفاوت بشه. یعنی شما به سمت تاریکی میل بکنید، به سمت اخلاق تاریک میل بکنید، به سمت چیزی میل بکنید که سیستم انرژی شما رو به صورت پولدان میکشه، یعنی پایین. متوجه شدید؟ این خیلی خیلی مهمه. مثلا بر فرض مثال طرف میبینید شروع کرده دائم الخمر شده، یا آدمی هست که به هر ترتیبی به یک فساد اخلاقی کشیده شده. اینها باعث میشه که یواش یواش اون سطح بالانس شما به هم بخوره و نهایتا قرینتون هم در اون طرف وقتی بالانس شما به هم بخوره، این دو اختلاف انرژی باعث میشه که زندگیتون کلا به هم بپیچه و این اتفاق برای شاید خیلی از عزیزان اتفاق افتاده. خب قبل از این که بریم سراغ راه حل قرین سو و من یک دستور برای قرین سو بهتون بگم، زحمت بکشید اون عزیزانی که حالا میبینن این کانال براشون ارزشمند هست یا میخوان این برنامه ها در دسترس بقیه کسانی که در یوتیوب علاقمند علوم غریبه هستن یا این راه حل ها رو نیاز دارن برسه، برای اینکه به اصطلاحاً کانال کمک بکنید و الگوریتم رو هم بفهمونید که این کانال میتونه ارزشون رو داره در اختیار بقیه قرار بگیره، 2 کامنت یا چند کامنت انگلیسی قرار بدید در قسمت کامنت ها و حتما لایک رو بزنید، علامتی که به این صورت هست. عزیزانی که در کانال سابسکرایب نکردن یا عضو نشدن، خوشحال میشیم که عضو کانال بشن و حتما این زنگوله کانال رو بزنید که اولین برنامه که گذاشتیم متوجه بشید و مخصوصا برای عزیزانی که لایو های شبانه پرسش و پاسخ ما رو نیاز دارن، از طریق این زنگوله میتونن با خبر بشن و عزیزانی هم که میتونن کمک بکنن به کانال از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن به کانال کمک بزرگی بکنن. کانال خودتون هست و با حمایت شما این کانال از دست یک عده متاسفانه دشمن کانال نجات پیدا خواهد کرد. سپاسگزارم از لطفتون. خب بریم سراغ راه حل قرین سو. برای این راه حل شما نیاز دارید به 2 14 روز، یعنی 2 ضرب در 14 روز که میشه سرجم 28 روز. 2 تا 14 روز هم خانوم ها، یعنی شاید عزیزانی هم که باشن نگاه بکنن، هم اصطلاحاً خانوم ها هم آقایان میتونن این رو انجام بدن. فقط خانوم های محترم،
خانم‌های گرامی نباید در دوران پریود باشند، در اون دوران زمان طبیعی باشند که اون زمانشون باید تمام شده باشه شروع بکنن به این عمل. برای اینکه شما این 2-14 روز رو انجام بدید باید 2 به اصطلاح ماه این کار رو انجام بدید. از ابتدای ماه قمری باید کار رو شروع بکنید. یا روز یک شنبه باشه، یا روز دوشنبه باشه، یا روز پنجشنبه، یا یک شنبه یا دوشنبه یا پنجشنبه. یکی از این روزها رو انتخاب میکنید برای عمل. عزیزان دوستان، هنگام عمل لباس باید سپید باشد. بنده در بسته راه میانبر که در همین به زودی برای شما عزیزان منتشر خواهد شد، یک دستورالعمل خاص رو هم از این دستور قرین در اونجا گذاشتم که انشالله اونهایی که بسته رو تهیه کردن از اون دستورالعمل به صورت خاص و اجازه خاص میتونن بهره مند بشن. اما این دستور به صورت رایگان هست و برای همه عزیزان اذن عام داره. خب هنگام عمل پس باید لباستون سفید باشه. بخور یا دخنه هنگام عمل باید دانه اسپند به اضافه لبان انثی استفاده بکنید. دانه اسپند، لبان انثی یا بهش میگن کندر، هنگام عمل باید استفاده بکنید. برای اینکه به اصطلاح این عمل رو انجام بدید شما هر روز نیاز دارید به 3 کاسه شیر برنج، به 3 کاسه شیر برنج، 1 کاسه، 2 کاسه و 3 کاسه. 1 کاسه رو عمل که انجام دادید باید خودتان بخورید و 2 کاسه رو یکی رو بدید به پسر بچه، یکی رو بدید به دختر بچه. مثلا در کوچه‌تون اینا بچه هست یا همسایه‌تون بچه داره، یک به اصطلاح شیربرنج رو درست میکنید میدید به اون. حالا بهتون میگم این شیربرنج ها رو باید کی درست بکنید. عزیزانی که نماز میخونن، آن عزیزانی که نماز میخونند، بعد از هر نماز باید این چیزی که میگم رو باید بخونید عزیزان. بعد از هر نماز 7 مرتبه سوره کوثر میخونید، 7 مرتبه سوره کوثر میخونید به اضافه 21 مرتبه ذکر یونسیه، ذکر یونسیه لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. 7 مرتبه سوره کوثر، 21 مرتبه هم ذکر یونسیه باید بخونید. این بعد از نمازها است. منتها شب میرسیم به وقت شب. در یک اتاق تنها، در یک اتاق تنها باید برید. بهتر است از شمع استفاده بکنید. اگر از شمع استفاده نکردید اشکال نداره، برقم روشن باشه، لامپ روشن باشه اشکال نداره. بهتر حالا شمع نبود از لامپ هم میتونید استفاده بکنید. اول اسراف میخونید، اسراف عمل. اسراف عمل چه هست؟ سوره زلزال، سوره زلزال رو میخونید تا آیه که اشتاتن داره. کلمه اشتاتن را 7 مرتبه تکرار میکنید. 7 مرتبه تکرار میکنید اشتاتن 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 و 7 مرتبه. بعد ادامه آیه یعنی ادامه سوره، ادامه سوره زلزال. بعد اینکه تموم شد سوره زلزال باید بگید ای عمار این منزل یا ای عمار این مکان، از این مکان خارج شوید، در کار من فساد نکنید، تا انتهای کار وارد نشوید. بعد از اتمام کار به مکان خود بازگردید. بارک الله فیکم و
علیکم. این میشه اسراف عملتون. و اما تحسین هم باید بخونید. تحسینتون 7 آیت الکرسی، 7 معوذتیناتون یک بسم الله الرحمن الرحیم همه رو پشت سرم میخونید، آیت الکرسی هم به همین صورت، و 7 مرتبه سوره توحید. این میشه تحسینتون. این تحسین رو هم میخونید. بعد از اینکه اینها رو خوندید باید یک کاسه آب جلوتون بگذارید و 9 قطره گلاب داخل آب بریزید. کاسه آب رو میذارید جلوتون و شروع میکنید به چیزهایی که بهتون میگم باید بخونید. ابتدا 14 صلوات مخصوص. در مورد صلوات مخصوص بارها گفتم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این میشه صلوات مخصوص. استغفار مخصوص هم استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. میشه استغفار مخصوص. این رو که خوندید در آب میدمید، در آب فوت میکنید، در آب دم میکنید اینها رو. بعد از اون چیزهایی که باید در آب بخونید: سوره الملک 1 مرتبه، سوره یاسین 1 مرتبه، سوره قاف 7 مرتبه، سوره قاف 7 مرتبه. سوره قاف رو رسیدید به آیه شماره 23 دوستان. سوره قاف رسیدید به آیه شماره 23، یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و قال قرینه هذا ما لدی عتید. این آیه، به این آیه که رسیدید میبایست همین آیه شماره 23 را 21 مرتبه تکرار کنید. در هر بار به سوره قاف، به آیه شماره 23 سوره قاف رسیدید 21 مرتبه این آیه را تکرار میکنید. بعد هم در انتها این دعا رو میخونید. همه این چیزها رو باید در آب فوت بکنید، در آب بدمید. اما دعای آخر اللهم یا حافظ یا حفیظ یا وکیل یا متین. اللهم یا حافظ یا حفیظ یا وکیل یا متین یا عالم الغیب و الشهاده، یا عالم الغیب و الشهاده یا کاشف السر والخفیات، یا عالم الغیب و الشهاده یا کاشف السر والخفیات اکشف لی ابواب خیرک و نورک به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. دعا اینه: اللهم یا حافظ یا حفیظ یا وکیل یا متین یا عالم الغیب و الشهاده یا کاشف السر والخفیات اکشف لی ابواب خیرک و نورک به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. بعد به زبان، حالا زبان مادری شما زبان فارسی هست، ترکی هست، عربی هست، انگلیسی هست، هرچه هست، میتونید به زبان مادریتون دعا کنید: خداوندا، بار پروردگارا، برای من از این دستور و برای من از این ختم آرامش عطا بفرما، آرامش عطا بفرما. به نام، مثلا اسم خودتون رو میگید و نام مادرتون رو. وقتی گفتید آرامش عطا بفرما برای مثلا علی زایده فاطمه یا علی ابن فاطمه، یا مثلا خانم هستید مثلا نرگس بنت مثلا فاطمه. تمام، همین، چیز دیگه ای نداره.
و اما شیر برنج در 14 روز هر شب هفتم، یعنی شب اول 1 کاسه باید، شب 7 3 کاسه و شب 14 3 کاسه شیر برنج باید درست بکنید، جلوی خودتون بگذارید و به همین صورت که دارید دعا رو میخونید در اون هم بدمید در شیر برنج. یکی رو خودتون میخورید و میبرید، بقیه‌اش رو میدید به یک دختر بچه و یک پسر بچه. دوستان عزیز، نشانه های عمل چه هست؟ نشانه های عمل از شب 9 به بعد در 14 روز اول برای شما در خوابتون مشخص میشه فردی مانند شکل خودتون یا تعدادی که همراه با فردی هستن مثل خودتون، دقیقاً مثل خودتون، یعنی شما با یک چهره دیگه، یعنی چهره دیگه نه، منظور شما هستید یا با لباس سیاه یا با لباس سفید. مشخص میشه که فردی که با شما قرینه هست، یعنی اون فردیت، یعنی اون انرژی قرین به چه صورت هست. از شب 9 به بعد ممکن هست در 14 روز اول این اتفاق نیفته، اما در 14 روز بعد این اتفاق بیفته. فقط و فقط اگر دیدید در خوابتون کسی مانند خودتون حاضر شد و سر و روش مثلا خونی، لباسهاش بده، اینها 14 روز دوم رو ادامه میدید. اگر نه در 14 روز اول دیدید فردی مانند خودتون، یعنی قرینتون رو دیدید در رویا که لباساش خوبه، نورانیه و مثلا چیزی به شما تعارف کرد و اینها، دیگه 14 روز دوم رو ادامه نمیدید عزیزان. این رو هم باید بگم عزیزان. صبح روز اول قبل از شروع ختم مثل همه ختم ها غسل و نیت انجام بدید، یادتون نره و حتما این کار رو بکنید، حتما این کار رو انجام بدید عزیزان. این عمل بسیار بسیار قدرتمنده و بسیار بسیار عظیمه. جز این که برای قرین هست میتونید برای کارهایی مثل نیازهای مالی و اینها این ختم رو انجام بدید و بسیار بسیار انشالله در زندگی برکاتش رو خواهید دید. فقط چیزی که هست عزیزان و دوستان، باید در این عمل رازداری بکنید و عزیزانی هم که انشالله بسته راه میانبر در خدمتشون قرار گرفت، اون عزیزانی که بسته رو تهیه بکنن در اون یک دستور مخصوص 14 روزه از دستورالعمل مخصوص قرین در اونجا خواهد بود. انشالله که این برنامه رو دیدید، از اون استفاده بکنید و این آموزش رو ازش بهره‌مند بشید. کانال رو حتما حمایت بکنید، به حمایت‌های جدی شما نیاز داره کانال. و تا زمان دعا و آموزش دیگر، دادار پایدار خداوندگار یگانه یار و یاور شما گرامی.